این ماشین تقه میزنه. یه جک میزنه اینجا زیر گیربکس که راحت اینجوری میزنی که رام بیشتر پایین نیاد. همینجوری رو نگرش داره. بک 14 رو برمیداری به همین راحتی. میلی موجی رو وا میکنی، پیچ دست موتور رو وا میکنی. وقتی ماشین تقه زد کلاس برمیده تقه میزنه از دست موتور شد. به همین راحتی. باید میلی موجی باشه چون رام نمیذاره. دو سو در اومد. به همین راحتی. اینو شیار داره. قشنگ فیلم بگیریم مردم ببینن. این دلان بگیر اینجوری میکشی عقب. خب بکس ابدر برمیداری. بکس ابدر پیچا دوتا رام شد وا میکنی به همین راحتی. قشنگ وا کردی میندازی اینجا دام بگی. قشنگ راحت دست موتور میتونی عوض کنی. قشنگ میبینی؟ آنا این دست موتور ما. رام نکن قشنگ دیمید پایین، دست موتور میره بالا به همین راحتی وا میشه. دست موتور نکن چجوری پاره شده. از اینجا دست موتور نکن پاره شده. آواسی حمایت کنید، لایک کنید که من آموزشش بیشترتون بدم. ایوا صداتون نه دنبالش جلوان سازن ایواشو بگرده چیه آسین تقه میزنه تقه نمیزنه. گیربکس وقتی پارک کردن تقه میکنن بدون دست موتورته، دست موتورت پاره شده. به همین راحتی حمایت کنید. من تا کلیپو بیشتر براتون بذارم. همه تون دوست دارم. داداشامید، نوکرتونم. یا علی خدا.